انواع رزین رو نمیشناسین، نمیدونین که برای ساعت از چه نوع رزینی استفاده کنین یا برای زیورآلات از چه نوع رزینی استفاده کنین. من توی ویدیو کامل همه رو بهتون توضیح میدم. من نگین آریان نژاد هستم و 10 ساله که تخصصم هنر رزین و قالب سازیه. توی این ویدیو میخوایم به بررسی انواع رزین مناسب برای شاخه‌های مختلف هنر رزین بپردازیم. خیلی خوب، برای شروع اول از رزین‌های غلیظ شروع میکنم. زمانی که ما این کار رو شروع کردیم، رزینا عمدتاً به شکل همون غلیظ به فروش میرسیدن و خب کار باهاشون یه سری چالش‌ها و سختی‌ای داشت. تو اون زمان بیشتر بخش زیورآلاتش و همچنین بخش چوب و رزین بولد بود و برای این بخش ما از رزین غلیظ استفاده میکردیم. بعد از یه مدت بچه‌ها متوجه شدن که برای کارهای چوب و رزین یا کار حجمی این رزین خیلی داغ میکنه و به خاطر همین نهایتاً میتونستیم لایه‌های نیم سانتی رو برای کار میز اجرا بکنیم. رفته رفته که زمان گذشت، تولیدات هم متنوع‌تر شد و هنرمندان در سراسر دنیا دریافتن که داره رزین با غلظت‌های متفاوتی هم به فروش میرسه. اما خب دلیل این اختلاف غلظت چی هست؟ آیا نوع رزین تولیدی تو کارخونه متفاوته؟ بعد اینو بهتون بگم که رزین ها بر اساس میزان حلالی که داره بهشون اضافه میشه میتونه غلظتاشون متغیر باشه. ما گفتیم که یک رزین غلیظی رو داشتیم و در واقع بیس و اصل همون رزین اپوکسی همون رزین غلیظی هستش که توی کارخونه داره تولید میشه. اما خب الان میبینیم که رزین هایی هستن که اونقدر رقیقن که مثل آب میمونه و زمان ترکیب ما خیلی مشکل حباب زدن رو توی این رزین ها نخواهیم داشت. پس اینجا میدونیم که از حلال‌های مختلف برای رقیق کردن رزین اپوکسی میشه استفاده کرد. این حلال رو داخل هاردنر اضافه نمی‌کنن. این حلال مستقیما داخل رزین اضافه میشه و بسته به اون درصدی که تولید کننده میخواد رزین رو رقیق بکنه میزان حلال رو بهش اضافه میکنه. حالا چه نکته اینجا پیش میاد؟ تو سالهای اخیر خیلی از بچه‌ها حساسیت نشون دادن به رزین. یعنی بعد از کار با رزین دچار مشکلات تنفسی یا مشکلات پوستی شدن، پلکاشون پف کرد، خیلی از بچه‌ها مشکل تنفسی پیدا کردن، سرفه‌های خیلی زیادی داشتن و خیلیاشون حتی از ترس اینکه این اتفاق براشون ادامه دار نشه، کلا هنر رزین رو گذاشتن کنار. دلیل این اتفاق چی بود؟ دلیل این اتفاق این بود که حلال هایی که داخل رزین استفاده شده بود اکثرا غیر استاندارد بود و خیلی از برندها می اومدن برای ارزون تر شدن وزن رزین از این حلال استفاده میکردن. نتیجتا حساسیت ها باعث شد که خیلی ها کار رزین رو کلا بذارن کنار. اما خب ما حلال های استانداردی هم داریم که میتونه با رزین ترکیب بشه و غلظت اون رو کاهش بده. به طور کلی میتونم بگم که بعد از اینکه این حلال ها اومد و با رزین ترکیب شد، ما دیگه صرفا رزین غلیظ رو نداشتیم و تو 3 دسته رزین غلیظ، رزین نیمه غلیظ و رزین رقیق تو این 3 دسته کلی تونستیم دسته بندیشون بکنیم. حالا یه دسته دیگه که نامگذاری شد به نام سوپر اسلو یا فوق رقیق هم بعداً تو دسته 4 قرار گرفت که بازم میزان حلالی که داخلش داشت به نسبت بقیه خیلی بیشتر بود. خب میریم شروع بکنیم که اسامی دیگهش چی هستش. اگر یه جایی شنیدین مثلا رزین اسلو، رزین فست، سوپر اسلو، سردرگم نشین و من بتونم کامل این اطلاعات بهتون بدم. خیلی خب، ما 3 تا کلمه اینجا داریم: اسلو، فست و مدیوم. رزین اسلو در زبان انگلیسی به معنی آهسته هست. رزین اسلو یعنی خیلی آهسته مرحله پختش انجام میشه. یعنی که این نوع رزین رقیق هست، چون رزین های رقیق مرحله پختشون خیلی کندتر نسبت به رزینی که غلیظه. ما تو رزینای غلیظ اگر بخوایم یه حجمی کار بکنیم بلافاصله داغ میکنه، به خاطر اینکه حلالی داخلش نداره، بلافاصله با هاردنر واکنش شیمیایی انجام میشه. اما تو رزینایی که حلال بهشون اضافه شده، حلال اینجا به عنوان یک ماده واسطه یا یک ماده کند کننده این ترکیب شیمیایی عمل میکنه و در نتیجه باعث میشه که روند پخت رزین هم آهسته تر بشه. پس رزین هایی که رقیق هستن بهشون میگن اسلو. حالا یه سری رزینا فوق رقیق هستن دیگه، حلال خیلی زیادی دارن، بهشون میگن سوپر اسلو. خب این رزینا چرا به وجود اومدن؟ رزینای سوپر اسلو یا اسلو برای این به وجود اومدن که بشه کارا رو تو حجم بیشتری ساخت. چون همونطوری که بهتون گفتم تو انواع رزینی که خیلی غلیظ هستش ماده واسطه حلالی وجود نداره، پس در نتیجه مواد شیمیایی خیلی سریع با هم واکنش میدن و این واکنش همراه با تولید گرما هستش. پس توی حجم زیاد نمیشه کار کرد، چون رزین دود میکنه، بخار میکنه، ترک میخوره و زرد میشه و تغییر رنگ میده. اما خب رزینای اسلو و سوپر اسلو این مشکل حل کردن و
بچه‌ها بعد از اینکه این رزینا رو تهیه کردن تونستن تو حجم‌های بیشتر کار کنن، به خاطر اینکه این رزین روند پختش آهسته بود، پس در نتیجه تولید گرمای زیادی هم نداشت. رزین اسلو برای میزهای چوب و رزین، برای کارهای حجمی، برای قطعات دکوراتیو خیلی مناسبه. همچنین برای زیورآلات هم میتونه مناسب باشه، خصوصا کارهایی که شما اصلا نمیخواین داخل قطعه‌ای که میسازید حباب دیده بشه. حالا چرا مدیریت حباب تو رزین‌های رقیق خیلی راحت‌تر از رزین‌های غلیظه؟ من همیشه با یک مثال این رو میگم به بچه‌ها. در نظر بگیرید که شما یک حبه قند رو انداختین داخل یک لیوان آب. خب حباب‌ها خیلی زود از این حبه قند آزاد میشه و خودشون میتونه به سطح آب برسونه. چرا؟ چون حباب‌های کوچیک داخل آب هستن که چگالی خیلی زیادی نداره و رقیقه. میتونن توان اینو دارن که خودشونو بتونن به سطح بالای لیوان برسونن. اما در نظر بگیرید که یک حبه قند رو توی یک لیوان عسل داریم. خب این عسل خیلی غلیظه و این حباب‌ها توی عسل خیلی خیلی کند حرکت میکنن. این هم درست میشه تفاوت رزین غلیظ و رزین رقیق. تو رزین رقیق حباب‌ها توان اینو دارن که کنار بزنن متریال رزین و خودشون رو به سطح کار برسونن و بعد از اینکه به سطح کار رسیدن ما با حرارت از بین ببریمشون. اما تو رزینای غلیظ تا این حباب تلاش بکنه که بیاد روی سطح کار و ما با فندک یا ترش از بین ببریمش، مرحله پخت رزین انجام شده و این حباب‌ها داخل کار گیر میفته. خب رزین بعدی که میخوایم مورد بررسی قرار بدیم رزین مدیوم هستش. مدیوم اینجا به معنی میانه هست، یعنی چیزی ما بین رزین غلیظی که ما داریم و رزین رقیقی که ما داریم. رزینای مدیوم یا نیمه غلیظ یا حالا نیمه رقیق به رزینایی گفته میشه که یک مقدار مدیوم و میانه ای از این حلال ها رو داخل خودشون دارن و هم برای کار زیورآلات میشه ازش استفاده کرد، هم برای کار ساعت میشه استفاده کرد، هم برای کار تابلو میشه استفاده کرد. برای قطعات دکوراتیو و کاری که یک مقدارم حجمی هستن یا کار چوب و رزین هم میشه ازش استفاده کرد. اما خب برای کاری که خیلی حساس هستن حتما این نوع رزین باید وکیوم بشه که اون میزان حباب کم رو هم داخلش نداشته باشیم. پس تا اینجا ما رزین اسلو و مدیوم رو بررسی کردیم. میریم سراغ اولین رزین، رزین غلیظ یا رزین فست. فست در زبان انگلیسی به معنی سریع و تنده و اینجا مرحله پخت این نوع رزین خیلی سریع و تند انجام میشه. به همین دلیل اسمش رزین فسته. خب رزینای غلیظ امروزه طرفدار خیلی زیادی ندارن، به خاطر اینکه کار باهاشون یک مقدار سخته، تو حجم زیاد نمیشه کار کرد، حباب زیادی داره و رزین غلیظ معمولا انتخاب اول یک رزین کار نیست. اما باید بدونیم که اصل همه رزینا از رزین غلیظ در واقع نشأت گرفته و مابقی رزین ها با اضافه کردن حلال به همین رزین غلیظ مشتق شدن ازش. اما خب من اینجا میخوام کاربرد رزین غلیظم بگم براتون. به عنوان مثال برای بافت سلولی یا موج دریا بچه‌ها حتما باید از رزین غلیظ استفاده بکنن، چون تو حالت دیگه این بافت به اون زیبایی که با رزین غلیظ انجام میشه نمیشه انجام بشه. برای حالا یک لایه خیلی نازک روی تابلو یا ساعت میشه از رزین غلیظ استفاده کرد. اما خب امروزه همونطور که بهتون گفتم انتخاب اول هنرمندان نیست رزین غلیظ، مگر اینکه صرفا برای یه سری تکنیک‌های خاص یا یه سری کارهای خاص یا پرایمرایی که با کار رزین میخوایم انجام بدیم و دوست داریم خیلی سریعتر به نتیجه برسه و اون لایه پرایمر قوی تر باشه از رزین‌های غلیظ استفاده میکنیم. تو پایان این جمع‌بندی ممکنه این سوال براتون پیش بیاد که حالا انواع رزین رو شناختم، چطور رزین مناسب رو انتخاب بکنم؟ ببینید رزین توی ایران ممکنه خود رزین تولید بشه، ولی خب ما توان تولید هاردنر رو نداریم. اکثر رزینایی هم که هستن از کشور آسیایی دارن وارد ایران میشن، مثل رزین تایوانی یا رزین کره‌ای یا رزین چینی. رزین آلمانی یا ایتالیایی به ایران نمیاد به دلیل اینکه اصلا صرفه اقتصادی نداره. پس انواع رزینی که توی ایران هستن جزو برندهای آسیایی هستن و دارن تو همچین کشورهای تولید میشن. البته که رزینای خوبی هم هستن و حتی شاید تهیه همین انواع رزینی که توی کشور ایران هستش برای عزیزانی که آلمان یا کشور دیگه هستن یا کشور اروپایی هستن خیلی خیلی سخت تر باشه. من اینجا نمیخوام کیفیت این رزینا رو اصلا زیر سوال ببرم، اما چیکار بکنیم که رزینی که داریم تهیه میکنیم سیفتر و امن‌تر باشه. ببینید بوی رزین بیشترین چیزی هستش که شما رو میتونه آگاه بکنه از اینکه اون حلالی که داخلش داره استاندارد هست یا نیست. بعضی از حلالای غیر استاندارد بوی اکسیدان خیلی خیلی تندی میدن، اما یک رزین مناسب بوی زننده‌ای نداره. وقتی که شما
دارین بطری رو بو میکنین آزرده نمیشید، حس میکنید که خب یه ماده شیمیایی مثل بوی شبیه به شامپو یا مایع ظرفشویی میتونه داشته باشه. پس اگر که احساس کردید بوی تندی داره یا احساس کردید بینیتون یا چشمتون داره میسوزه، مطمئن باشید که حلالی که تو اون رزین استفاده شده غیر استاندارده. هاردنرها نیازی به بررسی ندارن، چون رزینا داره بیشتر غلظتشون دستکاری میشه و توی رزین حلال داره اضافه میشه و بیشترین مشکلاتی که برای سلامت بچه‌ها به وجود میاد به دلیل اضافه کردن همین حلال‌های غیر استاندارده. دومین علامتی که شما میتونید متوجه بشید یک رزین مناسب هستش یا نه این هستش که این نمونه تست کوچیک ازش بگیرید، باش کار بکنید، ببینید آیا اذیت میشید یا اذیت نمیشید. شاید شما اصلا نسبت به اون نوع خاص از حلال حساسیت داشته باشید و در نهایت اگر هر گونه علائمی از حساسیت رو نشون دادید، پیشنهاد میکنم که 2 هفته کار با رزین رو کلا بذارین کنار. تو طول این 2 هفته زیر نظر پزشک از یک ضد حساسیت مناسب استفاده بکنین و بعد از 2 هفته توی یک محیط با تهویه مناسب از یک نوع برند دیگه رزین استفاده بکنید. امیدوارم که مشکلتون حل بشه. خب اینم ویدیویی بود در خصوص جمع‌بندی انواع رزین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. مراقب سلامت خودتون باشید. تا ویدیو بعد، بدرود.